درود بر شما دوستان عزیز، امیر ترزی هستم با جلسه دهم از مبحث آنالیز ارتعاشات در زیر مجموعه مشخصه‌های ارتعاشات در خدمتتون هستم. عذرخواهی می‌کنم بابت چند روز تأخیر. از مقاله دامنه که یکی از مشخصه‌های مهم ارتعاشات بود گذشتیم و به دومین فاکتور خیلی مهم ارتعاش میرسیم تحت عنوان فرکانس. به طور کلی اگر یک یاتاقان تحت تاثیر روتیشن یک شافت دچار ارتعاشی بشه، با توجه به دورانی بودن شافت این ارتعاش مرتبا تکرار میشه یا همون موج سینوسی رو ایجاد خواهد کرد. این نقطه قرمز رنگ نحوه رفتار حرکتی یاتاقان رو برای شما مشخص میکنه. میبینید که این حرکت پریودیک هستش و این مقوله میگن فرکانس. در حقیقت به طور ساده فرکانس یعنی چند بار در واحد زمان. با توجه به اینکه در مقوله ارتعاشات زمان حداقل هست، یعنی همون ثانیه، به این حالت در نظر گرفتن چند دفعه رخ دادن حرکت در ثانیه گفته میشه. خب از این مقوله، از این تعریف اولیه که بگذریم، باید خدمتتون عرض کنم که برای مثال ببینید یک شافت که با دور نامی یا دور در حقیقت نامینال 1500 دور در دقیقه که داره میچرخه، این فرکانسش تقریبا میشه 25 دور در ثانیه که تحت عنوان هرتز ازش نام میبرند. برای توضیح بیشتر و مفهوم بودن قضیه فرکانس، در جایی که ما مشخصه های ارتعاش رو توامان یا با هم در حقیقت توضیح میدیم، از جمله دامنه، فرکانس و فاز، این مقوله روشن‌تر خواهد شد. ببینید یه مثال کوچولو اینجا بزنم که همین صفحه هم عنوان کرده. فکر کنید که یک تجهیزی یه ارتعاشی داره که شما پراب رو روی اون وصل کردین و خب مقدار ارتعاش 254 میکرون در 1/10 ثانیه رو برای شما نمایش میده. خب از این دو تا عدد میشه اینو فهمید که پیک تو پیک این ارتعاش همون 10 میلز یا 254 میکرون هستش و این 10 میلز رو در 1/10 ثانیه در حقیقت انجام میده یا رخ میده. خب قاعدتاً برای رسوندن این قضیه به فرکانس طبعا شما اگر اینو 10 برابرش کنین به واحد زمانی 1 ثانیه میرسین و میشه 2540 میکرون. یعنی اینکه فرکانس این تجهیز 2540 یا 100 میلز هستش. ببینید یه ارتباطی بین فرکانس، بین سرعت و جابجایی وجود داره که در حقیقت اینجا معنیش میشه همون فرکانس. این یاتاقان سمت چپ شما اگر نگاه بکنین میبینین که در یک واحد زمانی یک سیکل طی میکنه، در حالی که در یاتاقان سمت راست همون مقدار جابجایی یا دیسپلیسمنت داره انجام میشه اما سرعت خیلی بالاتری داره. اینجاست که مقوله فرکانس در حقیقت خیلی بولد میشه. بازم تاکید میکنم هر دوی این دوتا یاتاقان دارن یک مقدار جابجایی رو با توجه به اون نمودار، با توجه به نمودار سینوسی دارن طی میکنن، ولیکن سمت چپی که یک مقدار جابجایی ثابت با سرعت پایین‌تر داره طی میکنه، سمت راستی مقدار جابجایی متناسب با قبلی متا با سرعت بالاتر. در حقیقت معناش این هستش که فرکانس یاتاقان سمت راست نسبت به فرکانس یاتاقان سمت چپ خیلی خیلی بیشتر هستش. یه نموداری هستش بهش میگن نمودار وان برای تجهیزاتی که در حقیقت شروع به کار میکنن از ابتدای هک، تجهیزاتی که تحت تعمیر شدن. ببینید در ابتدای کار یک تجهیزی با ارتعاش متناسب یا غیر متناسب شروع میشه. در ابتدای کار تعداد فیل شدنهاش زیاد هست به واسطه اینکه نو هست، به خاطر اینکه به قول خودمون آب بندی نیستش. بعد اینا ناشی از در حقیقت فشارهایی هستن که روی تجهیز میان. به مرور زمان وقتی که ارتعاش به اندازه کافی بالا هستش اینا تبدیل به خستگی ها خواهند شد. این که نیم نگاهی به این قضیه فرکانس داره که در ادامه خدمتتون عرض میکنم که چه ارتباطی داره. این فهم مورتالتی در حقیقت همون خرابیایی هستن که در ابتدای راه اندازی تجهیز به وجود میان
که خب تقریبا ناگزیر هم هستن. بعد از اون با ادامه دادن مسیر و رسیدگی به تجهیز در یک حالت استیبل قرار میگیره و در ادامه بر اثر کارکرد و داشتن ارتعاش‌ها مشکلات شدیدتری تحت عنوان فتیگ ها به وجود میاد. این با اون استرس های اول کار فرق داره، یعنی دلیلش متفاوت هستش. در مورد فتیگ و دلایل فتیگ بعداً صحبت خواهیم کرد. خب در این اسلاید در حقیقت یک راهنمون داره میشه ما رو با توجه به فرکانس به اینکه در چه فرکانس هایی استفاده از واحد اکسلریشن میتونه مفید باشه. همونطور که قبلا خدمتتون عرض کردم به واسطه فیلترهای مناسب روی اکسلریشن در فرکانس های بالا استفاده از فاکتور اکسلریشن میتونه مفیدتر و راهنمون کنه. برای مثال شما در مثلا گیر بوکس ها که گیرمش فرکانسی های خیلی بالایی دارن، اعدای خیلی بالایی دارن تا حد 1 میلیون، استفاده از پارامتر اکسلریشن میتونه نمودار تمیزتر و در حقیقت گویاتری برای شما فراهم بکنه. اگر به این اسلاید دقت بکنین یک پیشنهادی استاندارد معرفی میکنه تحت عنوان این که خب برای چه بازی فرکانسی، چون مقوله صحبتمون فرکانس هستش، برای چه بازی فرکانسی بهتره که از چه فاکتور برای استخراج دامنه استفاده بکنیم. همونطور که مشاهده میکنین فاکتور دیسپلیسمنت برای فرکانس های زیر 10 هرتز من از این بعد به جای سیکل بر دقیقه ترجیح میدم از هرتز استفاده کنم چون گویاتر هستش. ولوسیتی که بازه خیلی وسیعی داره بین 5 تا 2000 هرتز که معمولا تجهیزات تو این بازه میگنجن مگر تجهیزات خاص که میگم مثلا فرض کنید اشکال بیرینگ بخوایم پیدا بکنین، اشکال گیر بوکس ها رو بخوایم پیدا بکنین. و البته بعد از اون اکسلریشن در فرکانس های بالای 1000 پیشنهاد میشوند. در فرکانس های بالای 1000 اگر از اکسلریشن استفاده بکنین نمودار گویاتری دارین و طبعا بیشتر برای شما کمک خواهد بود. با شناسایی عیوب و در حقیقت وقتی که مسلط میشیم به انواع عیوب که کم هم نیستن یه دیتابیس کلی برای خودتون باید درست بکنین مبنی بر اینکه عیوب در چه فرکانس هایی رخ میدن. خب بر اساس اون وقتی شما روی ماشین سوار هستید و میخواین عیب اون رو در حقیقت بررسی بکنین با توجه به ترند اون باید ببینین که دنبال کدوم عیب هستین. اینجا هست که در حقیقت شما میتونین واحد مورد نظر رو انتخاب بکنیم، ببینیم که آیا برای پیدا کردن عیب باید از دیسپلیسمنت استفاده بکنیم، از ولوسیتی و یا از واحد شتاب. برای مثال خب مثلا عیوبی مثل در حقیقت نابالانسی ها، میس الاینی ها و غیره اینا در فرکانس های برابر دور، 2 برابر دور، 3 برابر دور یا حتی 4 برابر دور حاصل میشه. ببینید فرکانس دور رو من اینجا اسم بردم، بهتر الان براتون توضیح مختصری بدم. به اون مثال همیشگیمون برگردیم. یک مثالی داشتیم تحت عنوان اینکه یک شافت با دور 1500 دور در دقیقه داریم چه فرکانس 24.8. وقتی یک شافت داره با 1500 دور در دقیقه میچرخه فرکانس این تجهیز یا فرکانس دور این ماشین 25 هستش. 2 برابرش میشه 50 و 3 برابرش میشه 75. منظور از فرکانس های دور 2 برابر دور این هستش. برای اینکه ویدیو طولانی نشه من ویدیو رو قطع میکنم، ادامهش رو در ویدیوی بعدی